اعوذ بالله من الشیطان اللعین الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. وقتی که امام زمان علیه السلام ظهور مونه چی مشنه عزیزانی من؟ وقتی که منجی بشریت ظهور مونه و حکومت قایم مونه چی مشنه؟ وقتی که امام عادل و امام رؤوف ازمو ظهور مونه چی مشنه؟ نمانی روایات است که آسمان بارش را کست رایی مونه فراوان، زمین سبزی خور کست فراوان مونه، زمین نرم موشه، هر طرف توخ کنی سبزه هسته. وقتی که امام زمان علیه السلام ظهور مونه حکومت چی قایم موشه دیگه کینه در دیل مردم نیسته، دیگه دمانی مردم دشمنی و عداوت نسبت به دیگه خو نیسته، صلح و آرامش و امنیت در دنیا قایم موشه. تا جای صلح و آرامش قایم موشه، من روایات است که اگر یک زن از عراق پیدل بوره تا سوریه را هر قدم خور کی دبره زمین میله او زمین خاک نیسته و زمین سبزه است و حیوانات درنده ای زن را ضرر نمیده، نقصان نمیده، شیره زخمی نمونه، شیره ای مولای ازمو که ظهور کت ای صورت حال است. شما تو که دمونیزی روایت که علاوه که صلح و آرامش و سبزه و نعمت فراوانی نعمت مشه اینها دا جای خود، لیکن دمونیزی یک چیز گفته کینه نسبت به دیگه مردم نداره، دشمنی نسبت به دیگه خود نداره. امروز کینه خانه دوستی ها را تباه کرده، امروز دشمنی خانه فیملی ها را که تباه کرده. ما درباره کینه مفصل 3 ویدیو جور کردم. اینقدر ای خطرناک گناهی که دمانی آخر الزمان طرف از این چیز اشاره داده که دیگه مردم به کینه مبتلا نموشه، بلی دشمنی مبتلا نموشه، آرامش در نسبت به دیگه خو محبت را اظهار شی مونه. لذا امیدوارم که مو در او زمان زنده باشی و ظهور امام زمان علیه السلام را درک کنی، لیکن برای ازی زانی من اعمال میخواه، عمل صالح میخواه، برای ازی این میخواه که دمزی زمان متاحت الامکان کوشش کنی که نسبت به بعضی که کینه داری اونها را از دل خبور کنیم، تب جا که مو میتونی ظهور امام زمان علیه السلام را درک کنی. پروردگار عالم دعا کنی در شبهای بزرگ که امام وقتی از مو را ظهورش تعجیل کنه و همراه با آمادگی از مو، همراه بازی که مو آماده باشی. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.